توی این صورت سوال از ما خواسته که مومان اینرسی رو حول دو نقطه A و B به دست بیارید. خب برای نقطه A اگر فرض کنیم که مومان اینرسی کل دایره رو میخواستیم حول O به دست بیاریم، مومان اینرسی کل دایره حول O آی حول O میشود 1/2 PR4. حالا مومان اینرسی رو حول A میخوایم، از قضیه انتقال محورهای موازی استفاده میکنیم، یعنی آی حول A مساوی هست با آی حول O به اضافه AD2، یعنی آی حول A می شود 1/2 PR4 به اضافه مساحت دایره PR2 ضرب در فاصله، یعنی شعاع به توان 2 ضرب در R2، که این عبارت میشه، البته این برای کل دایره در حال حاضر دارم می نویسم، این عبارت میشه 1/2 PR4 به اضافه 1 PR4 میشه 3/2 PR4. خب حالا ما نصف دایره رو داریم، پس مومان اینرسی حول A رو اگر بخوایم برای نصف دایره، مومان اینرسی حول A می شود نصف 3/2 PR4 یعنی 3/4 PR4. این مومان اینرسی I، مومان اینرسی این سطح حول A. خب حالا برای حساب کردن مومان اینرسی حول B به چه شکلی عمل میکنیم؟ میگم که آی حول B رو اگر خواستیم پیدا کنیم، ابتدا بایستی مومان اینرسی رو حول مرکز سطح این نیم دایره حساب کنیم، یعنی مومان اینرسی رو حول این محل حساب کنیم. فرض کنیم این محل اسمش R1 باشه. خب پس من مومان اینرسی رو حول نقطه C اول بایستی برم حساب کنم. خب آی حول O برای نصف دایره میشه نصف مومان اینرسی دایره، یعنی 1/2 ضرب در 1/2 PR4 که میشه 1/4 PR4. خب اگر آی رو حول C بخوام حساب کنم، میتونم به این شکل بنویسم آی حول O برابر با آی حول C به اضافه AD2، یعنی مومان اینرسی حول هر نقطه‌ای برابر با مومان اینرسی حول مرکز سطح به اضافه انتقال مومان اینرسی. خب آی حول C رو میتونم به این وسیله حساب کنم. آی حول C میشود آی حول O که مقدارش رو پیدا کردیم منهای A R1 به توان 2 منهای فاصله به توان 2. خب حالا مومان اینرسی رو حول B میخوام. خب حول C که دارم، مومان اینرسی رو که مرکز سطح هست جابجاش میکنم، یعنی مینویسم آی حول B برابر با آی حول C به اضافه AD2 برای این تیکه. خب آی حول B میشود آی حول C که هست آی حول O منهای R1 به توان 2، از این بالا جایگذاری کردم، به اضافه مساحت A ضرب در فاصله میشه R منهای R1 به توان 2. خب میتونیم اینها رو جایگذاری بکنیم. آی حول B میشود آی حول O منهای R1 به توان 2 به اضافه، خب پرانتز رو اعمال کنم، میشه به اضافه R2 به اضافه R1 به توان 2 منهای 2 تا R1 R1. خب این منهای R1 با این R1 با هم ساده میشه آی حول O برابر با R2 به اضافه منهای 2 تا R در R1. خب حالا میتونم جایگذاری بکنم. میام و مینویسم آی حول O که هست، آی حول O رو داریم 1/4 PR4 1/4 PR4 آی حول O 1/4 PR4 اینجا به اضافه بایستی میذاشتم 1/4 PR4 به اضافه A مساحت دایره، یه مرتبه فاکتور هم میگیرم، به اضافه PR2 دوم مساحت نیم دایره، یه دونه R2 هم اینجا داریم ضرب در R2 ضرب در یه دونه آرش رو بنویسم ضرب در آر در پرانتز باز آر منهای 2 تا R1 آر منهای 2 تا R1. پس شد 1/4 PR4 مربوط به این هست 1/4 PR4
برای مساحت دایره گذاشتم PR2 دوم مساحت نیم دایره، یه R رو از این گرفتم، یه R هم از این گرفتم، فاکتور اینجا گذاشتم. چی باقی مون؟ یه R از این باقی میمونه و یه دونه 2 تا R1 هم از این یکی باقی میمونه. خب حالا میتونم ادامه بدم و جایگذاری کنم. می نویسم که برابر با 1/4 PR4 به اضافه PR3 دوم در R منهای 2 تا R1 چی هست؟ R1 این فاصله مرکز سطح از اینجا هست که برای یک نیم دایره میدونیم که R1 برابر هست با 4R سپیوم. پس 4R سپیوم رو به جای R1 میام و جایگذاری میکنم. پس منهای 2 ضرب در 4R تقسیم بر سپی. خب مجدد میتونم یه R دیگه از اینجا فاکتور بگیرم و بیارم بیرون. خب پس مساوی هست با 1/4 PR4 به اضافه PR4 دوم در 1 منهای با 8 تقسیم بر سپی. 1 منهای 8 تقسیم بر سپی. خب داخل پرانتز رو مخرج مشترک میگیرم، میشه 1/4 PR4 به اضافه PR4 دوم پرانتز سپی صورت میشه سپی منهای 8. خب میتونم باز هم ساده کنم، این پی با این پی ساده میشه. خب دوباره میتونم ادامه بدم مسئله رو و بنویسم برای ساده کردن، بنویسم برابر با 1/4 PR4 به اضافه با R4 رو فاکتور بگیریم یه مرتبه از کل، R4 رو فاکتور بگیریم، R4 در P4 به اضافه با این 2 رو ضرب کنیم توی این 3 تبدیل میشه به 6 به اضافه با 3P منهای 8 ششم. 3P منهای 8 ششم. خب حالا مجدد می نویسم برابر با R4 در P4 به اضافه با P دوم منهای با 4 سوم. این رو تجزیهش کردم، منهای 4 سوم. P4 به اضافه P دوم میشه 3P4. پس I حول B در نهایت می شود R4 در 3P4 منهای با 4 سوم. این هم مومانت اینرسی حول